سلام، امیدوارم خوب باشین. من به شهر کرمانشاه سفر کردم و اومدم از یکی از جای خیلی دیدنیش فیلم تهیه کنم که براتون به اشتراک بذارم. اینجا یک بازار سنتیه توی شهر کرمانشاه که تنوع محصولی زیادی داره. در ابتداش خب همینطور که میبینین بخش شیرینی فروشی یا همون سوغاتی فروشی هاشونه که قیمتاش خیلی مناسب بود. پاکتی 60-70 هزار تومان بود تقریبا و به نظرم واقعا قیمت مناسب بود با توجه به کیفیتی که داشت، چون که قبل از خرید اجازه میدن که تست بکنین و اگر دوست داشتین خرید بکنین. بعدش هم یه سری مغازه‌های دیگه هست که اونها هم دیوه و گلیم و چیزای سنتی دیگه که با سوغات کرمانشاه هست رو دارن. یه بخش دیگه از این بازار زرگرها هستش. یه بخشی بازار مسگری، بازار پارچه فروشی. اینجا چون لباس‌های محلی خیلی استفاده میکنن و این لباس‌ها رو معمولاً با توجه به سلیقه خودشون میدوزن، استفاده از پارچهشون خیلی زیاده. یعنی خیلی پارچه چه زنونه چه مردونه وجود داره برای خرید که اینا هم باز قیمتاش بد نبود. یعنی از متری تقریبا 50-60 هزار تومان پارچه داره تا متری 1 میلیون 2 میلیون. دلیل اینکه این قیمتاش هم یه ذره بالاست اینه که بعضی پارچه ها روی پارچه ها کار دست هست، یعنی نگین دوزی و آینه دوزی و سوزن دوزی و از این کارهایی که با دست انجام میشه. بازارش خیلی قشنگ و جذاب و رنگارنگه و بهتون توصیه میکنم ویدیو رو از دست ندین که واقعا قشنگه، تا انتها ببینین. توی کانالم کلی ویدیو باحال از کرمانشاه و شهرهای دیگه دارم، حتما ببینین. لینک چند تا از خوباشو توی کپشن براتون گذاشتم، یعنی پربازدید تریناشو ببینین. اگر نظر و پیشنهاد داشتین به هم بدین که بتونم کانال رو بهتر بکنم. مرسی از همراهیتون.
کجا رفتن؟ شما خودت یه انگشت بسوزن. دوخته شده است یا چسب؟ کلا دوخته یه داشت متری چنده اینا؟ 200